لا اله الا الله، غیر الله تعالی دیگه معبودی بر حق نیست. الملک، الله تعالی شاه است، شاهی حقیقی است، از ازل شاه است، همیشه شاه است. الملک صاحب ملک و هم صاحب مال و هم صاحب ملک و هم قدرت و هم فرمان. ملک، شاهی حقیقی، جل جلاله و تقدست اسماء. الملك الحق، حق است الله تعالی، باطل نیست. بعضی آدم ها باطل هستند، دعوت به باطل میکنند و اصلش باطل است. الله تعالی حق است، سخنهاش حق است، هستیش حق است، دینش حق است، گفتهاش حق است، جل جلاله و تقدس اسماء. یکی از ناماش حق است، الحق. الله تعالی حق است، دیگه موندگی همه چیز باطل است. الا كل شيء ما خلا الله باطل. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت که اصدق ما قاله الشاعر کلمه لبید. راستترین سخنی که شاعرها گفته است سخن لبید است. لبید گفته است که الا كل شيء ما خلا الله باطل. آگاه باشید هر چیز غیر الله تعالی باطل است، بیهوده است. الله تعالی باطل، ضدش این حق است، ضدش این حق است. یعنی معنای کلمه حق ضد باطل است، بیهوده نیست. این دنیا بیهوده است، بازی هست. الله تعالی که این حیات دنیا لهو است، بیهودگی است، لعب، بازی هست. و الله تعالی و عبادت او حق است. حیات آخرت حیات حقیقی است. الحق المبین، الله تعالی بیان کننده حق است و کشاد و روشن از کلمه بیان، واضح، روشن. الله تعالی بیان کننده راه راست است، بیان کننده حق است، جل جلاله و تقدست اسماء.